سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ من امید سیکسم و خوش اومدید به این ویدیو. آقا از کجا شروع کنم این ویدیو رو؟ خودم هم موندم. بازی بچه ها مال فکر کنم رنک 100,000 به بالاست، فکر کنم الان 11 دنیا هم دیگه. همه اسکوادا توی بازی ترای هارد، یعنی فقط اومدن بازی رو ببرن، همدیگه رو بغل کردن. گیم پلی بچه ها فوق العاده است. انقدری که میتونین از این بازی یاد بگیریم فکر نکنم از 100 تا ویدیو دیگه بتونین یاد بگیرین. قدم به قدم کل بازی نکته است. چرا؟ چون که سعی کردم با هوش بازی کنم، اینجوری نباشه که همینجوری راش الکی بدم، چون اصلا نمیشد. چون فکر کنین همه اسکوادا چسبیده بودن به هم دیگه، 4 تا 4 تا، حالا بیا درستش کن. توی همین بازی هم بچه یه گان جدید پیدا کردم. قدیما اینو میشناختم ولی اینجور اتچمنتی روش انتخاب نکرده بودم. این اسلحه هم بچه ها میخوام بهتون نشون بدم، فقط قدرتش رو ببینید. حتی جلوی پلیر قوی هم چجوری فقط اسکواد میندازه، نه یک دوتا، اسکواد میندازه. این هم میخوام توی همین ویدیو بهتون یاد بدم که چجوری مغز دشمنتون رو بخونید، کاراشون رو بدونید، بدونید چجوری جلوشون رو بازی کنید. نیم متر اشتباه پرید کنار زیپلاین، همین باعث شد بمیره. موقع بچه ها پریدن روی زیپلاین ها خیلی حواستون باشه که دقیق بپرید. یه خشاب خالی میکنیم، میایم پشت این جبه، سری ریلود میکنیم و دوباره میریم میرسیم بهش. من واقعا کور شدم، اینو بهش ندیدم. یه لحظه فکر کردم باگ لند و خورد و اومد چسبید رو زمین رو کشتم و نفهمم که رو سرم سریع لوت ریز بزنم و برم بالا. سعی کردم بچه گان بهتر بردارم اینجا. این گانی که دستم بود اونقدی گان قوی نبود، تیرش هم تازه نداشتم اونقدی. یه نکته فوق العاده مهم در مورد پلتفرم، همیشه آخرین پلیری که میکشین فکر میکنین پلیرها تموم شدن، حواستون باشه ناک شد یا مرد. الان من اینی که کشتم تقریبا فکر کردم همه رو کشتم، خب، ولی وقتی که دیدم طرف ناک شد نمرد یه ضرب، فهمیدم که پلیر دیگه هم حتما اینجا هستم. خاطر همین حواسم رو بیشتر جمع کردم، صدای لند یکشونم اومد. الانم میرم اینجا، دیدم اینجا یکم دیگه خلوته، میرم یه گان بهتر برمیدارم. چپ و راستمونم نگاه میکنیم ببینیم چند چنده، صدا پایی که نمیاد. کلاس هم بچه ها TXE برداشتم، حالا توضیح میدم چرا. اصلا باید یه ویدیو در مورد TXE من باید بسازم براتون، بکنم اون ویدیو هم یکی از بهترین ویدیوهایی میشه که توی این سیزن قراره ببینید. پس اگه ویدیوی TXE سیریز زدم اصلا ویدیوی بعدی ها ندید حتما اونو ببینید، چون خیلی مهمه قضیهش. اومدیم این پایین یکیل هم دوزیدیم. چرا اومدم اینجا؟ چون صدا تیرش از این بر اومد. این نفرم اونجا داره در میره، چند تا تیر بهش زدم بخاطر همین سری راش میدم روش. کجا رفت؟ یه صدای لند دیگه بچه ها اگه دقت کنین اومد. خب به خاطر همین دیگه انقدی بد اینو راش نمیدم، همینجور نمیرم تو دهنش. سعی کردم از همون فاصله بزنمش، حواسم هم هست چون صدای لند دوم اومد. لندم یعنی همون فرود اومدم. بذارین تا میتونم بهتون اصطلاح یاد بدم. آره لندو که گفتم. آها بچه ها اینم یه چیزی دیگه، خیلیاتون میبینم به اشتباه اسم اسکینا رو میگین، یعنی یه جور آبروبریه. بعد از این هر اسکینو بیارم سعی میکنم اسمش رو بهتون بگم که دیگه راحت و خوب بتونین تلفظش کنین. مثلا همین اسکینه اسمش پریست آف کیاسه، خیلی ها دیدم بهش میگن پریست آف چاوس. بابا اون چاوس نیست، اون کیاسه. اینجا یه صدا پا میاد، من به خاطر تریکستر سری خطش رو میگیرم، چون تریکستر فوق العاده است برای خط گیری. حالا باید یه ویدیو بسازم. اینجا رو والبنگ میکنم اون گوشه رو، چون بیشتر موقع پلیر رو میرن میشینن اون گوشه، یعنی اولین جایی که میخوایم والبنگ کنیم مطمئن شیم پلیر هست یا نه اونجاست. بعد چیزم زدم این ور، نکنین چهار طرف رو تست کردم، یعنی این چهار طرف نشسته بود، اونم باد بود، ول کردم رفت. نکنین باتر نزدم، آروم میایم بالا ببینیم کجاست. نکنین خطش رو گرفتم، راحت از زیر میزنمش. ببین بچه به خاطر همین کارام خیلی ها بهم میگن چیتر، همینا یاد بگیرین دور دیگه به خودتون میگن چیتر. یعنی بحث چیتری نیست، بحث اینه که چقدر از هوشتون توی بازی استفاده میکنین. یه نکته فوق العاده مهم بهتون بگم، شاید یک دو نفر فقط اینو توی کل کالاف بدونه. ببینید هر موقع دیدین باتا هم مثل همین الان، خب کشتنشون سخت میشه. یعنی چی؟ یعنی هی از این در میرن اون در، هی میخوای بهشون تیر بزنی نمیشه. هی باتا یه کاری میکنه که تو رو بکشونه بیرون از خونه. خب توی 90% موقعیتا وقتی بات اینجوری میکنه، یه پلیر بیرونه، این باتا میخواد تو رو از خونه یا اونجا بکشونه بیرون،
که اون باتل جاتو لو بده که طرفتون تو رو بکشه. خیلی اصلا همچین چیزی نمیدونن، خیلی هم باورشون نمیشه همچین چیزی هست. ولی بچه ها به این حرفی که زدم دقت کنین، بعد از این هر موقع دیدین یه باتی رو نمیتونین بکشین دور و برتون چک کنین، 99% اون دور و بر پلیر هست. میبینین 3-4 دقیقه اول بازی 9 تا کیل گرفتم، یه نفرم الان برونز زد فعلا، حواسم بهش هست، سریع آدر رو ول میکنم رو هوا میزنمش. بیا نشونه خوب درست دیگه میگم اون چیتره. انقدر این بازی نکتهاش زیاده، هر تیکه یه اتفاقی افتاده که اصلا نمیتونم یکم سیسماستی باشم، اصلا دلم برای سیسماستی بودنم تنگ شده. اونجا بریم یکی رو سیسماستی میکنیم. اینجا اصلا توقع نداشتم طرف جایی که بره اسپیش رو پر کنه بیاد منو بزنه. باتن کلا ول کردم تا دیدم باته و تریکسترش رو زدم که حواسم پرد نکنه، منتظر خودش موندم که بیاد بالا، راحت زدمش. ولی اصلا نباید میومد بالا، نباید من تیر میزد، باید میرفت اچ‌پیش پر میکرد. ایتون آدر هم میزنیم، ولی قبل از آدر زدن این باتر میزنیم، چون که بیشتر موقع وقتی که آدر رو میزنیم باته یهو میاد دمیج بهتون میده، آدرتون میپره. خب بریم، اینم بچه ها اسلحه هست به عنوان SMG و هیپ فایر میتونید استفاده کنید ازش، یه چیزی مایای کیوکیونان با این اتچمنت ها، ولی بچه ها دمیجش فوق العاده است. بهترین اتچمنت، بهترین پرکی هم که میتونید بزنید روش پرک دنس مود. سری هلیکوپتر رو میگیریم، از اون بالا داره صدا میاد، ببین یه نفر اونجاست، این دو نفر، اون سه نفر، اون چهار نفر. اولش رفتم که های گراند رو بگیرم، ناگهان اینجا رو، ولی اومدم اینجا فرود بیام دیدم سه تاشون از این زاویه بهم دید دارن، یعنی هر چقدر پلیر خوبی باشم میتونم بزنم. منم چون یه آدمی ام که کلا دو مار درگیریام، سری رفتن سر این دو نفر که با هم دیگه درگیرن. یه نفر داره پشتم از پایین میاد، یه اسکواد سه نفرم اون بالا بود، یعنی من هر لحظه امکان داره از دو طرف قیچی بشم، به خاطر همین سری ریپوزیشن کردم. یعنی چی؟ یعنی سری جامو تغییر دادم. مهمترین کار بعد از ریپوزیشن چیه؟ اینه که سری جای انمیاتونو تشخیص بدین. حالا من اومدم اینجا دارم نگاه میکنم ببینم اون سه نفر اونجا چیکار میکنن، اون پایینه چیکار میکنن، که یکی اونجا مرده اونو میزنی که ماشاءالله تیر بیاش نمیخوره. قربون این پینگ ایران برم. امکان داره بچه اون هلیکوپتریه با اونا یار باشه، خب به خاطر همین راششون نمیدم، همینجا صبر میکنم. چرا؟ چون اگه یار باشن میتونن سری همه بپرن توی هلیکوپتر رو بیان رو. یه چند تا تیرم میزنم بهشون که زخمی کنم، این باتم میزنم نمیدونم چرا تیرام نمیخوره، باتم اون طرف کشت. اینجا طرف با هلیکوپتر اومد، من اولش فکر کردم میخواد راش بده، سریع گان دوممو درآوردم که برای فاصله نزدیکه، ولی تا دیدم رفت نزدیک اون جنازه فهمیدم پلیر خوبی نیست و رفته برای داکتر. به خاطر همین اصلا بدون چون و چرا راشش دادم. 99% پلیرایی که میدونن دشمنشون کنار یه داکتگ بعد میان دوباره برای داکتگ، پلیرای قوی نیستن، به خاطر همین راحت میتونین اینا راش بدین. سریع هم کیفمونو خالی میکنیم، اضافه هاشو خالی میکنیم، ناکنین هرچی که میخوام به اندازه برمیدارم که اگه یه لوت خوب پیدا کردم سریع بتونم لوتش کنم، نه اینکه کیفم پر باشه تازه سر جنازه بگیرم کیف باز کنم خالی کنم. اگه دقت کردی اون بالا بچه سه نفر بوده، من تا حالا فعلا یه نفرشونو کشتم، این دوتای دیگه هم موندن. اینجا می هلیکوپتر اومد، اسمم اوکی پر کرده، همه چیم اوکی شد، میرم سوار هلیکوپتر میشم. یه دونه ریوایوی اومد، بعد اینا با هم دیگه درگیر شدن اونجا. از اینجا فهمیدم یه اسکواد از اون پشت طرفای فار اومده شدن دو تا اسکواد، به خاطر همین دیگه راششون ندادم که سری برم اونی که ریوایو شده رو بزنم. یکم دورشون چرخیدم بچه‌ها، دقت تیراندازیشون رو سنجیدم، یعنی چی؟ یعنی که نگاه کردم ببینم چقدر تیراشون به هلیکوپتر هم می‌خوره. دیدم نشونگیریشون بده، به خاطر همین فهمیدم پلیرای قوی نیستن، از اینکه سه نفری راشن بدن نترسیدم دیگه، همینجا موندم که دونه دونه بیان. اون این اولیشون راحت زدم. یه بات هم داره از این ور میاد، ولش میکنم چون که بالا دو نفر دیگه میخوان دارن راست بده دورگیرم. بچه من این چقدر میچرخه، این باگ بوده، این باگ است، میبینی توی خونه اتفاق میفته، این باگ کنار صخره اتفاق میفته، حواستون باشه زیاد به صخره نزدیک نشین. این نفر از سه نفر رو زدم، دو تای دیگه مونده، وای میسیم طرف بیاد یه کمپ خوب میکنیم سری میذارمش. ببین بچه تو اینجور موقعیت ها کم اصلا الزامیه، وقتی یه اسکواد نزدیکتونه نفر سوم سری میزنه. کلا بچه ها از این کی بود نیدم کرد پشمام. ببینید بچه ها کلا از سطح بازی، سطح تیر زدن، اسلحه هایی که بر میدارن، چجوری با همدیگه دشمنتون حرکت میکنن، با چند تا مورد دیگه راحت میشه فهمید که دشمنتون چجور پلیر هایی هن. که بدونید آقا میشه تکی ستاشون رو زد، نمیشه چیکار باید کرد. مثلا من اینجا همونجور که بهتون گفتم موندم ستاشون رو راحت زدم، حالا
اینو در نظر بگیر توی این ادامه این بازی ناکنین به اسکواد قوی هم میخورم، ببین جوری اونا شوری بازی میکنم دیگه، جوری اونا سب نمیکنم ستایشون اینجوری دونه دونه راش بدن روم. خب آدرمون هم میزنیم دوربر رو یه نگاه میندازیم که اون که نید کرده بود، نید یا همون نارنجک برام پرت کرد، نید کردن بچه‌ها این نارنجک پرت کردن میگم، اونی که نید کرده بود یعنی اونی که نارنجک پرت کرد، حالا کرده بود حرف خوبی نیست، اونو همیشه در نظر داشته باشین. حالا به هر حال میریم اینجا طرف تکه تقریبا، ولی متاسفانه یکشون اینجا کم کرده بود خوابیده بود که قضیه خیلی خطرناک شد. نفر دومم اومدم بزنم که زدم، نفر سومم اسکیبورد زد، سری کلاسمون زدم که سرعتم زیاد شه، چون وقتی که کلاس تریکستر رو میزنین سرعتتون زیاد میشه، بعد از اونم سری اسکیبوردو بزنین با سرعت خیلی زیاد اسکیبورد میکنین. سری هم پیچیدم تو این خونه اونجا نموندم چون طرف امکان داره با اسکیبورد بیاد دنبالم، پشتم رو نگاه میکنم میام اینجا قشنگ هیلاب میکنم دوباره. اینجا می صدا پای باتی میاد که امکان 90% باته، چون طرف اسکیبورد داشت به هیچ عنوان یارشو ول نمیکرد بیاد اینجا. متاسفانه اینجا هم دستم خود به تیرم جامو لو دادم، مخصوصا به خاطر صدای تیرم، چون هم که دیگه جام لو رفت دیگه باتم زدم گفتم ولش کن دیگه، که دیگه جام لو رفت زدم. خب میریم اینجا در رو به بیرون باز میکنیم، عروش میره روی سقف که دوباره یه دیدی نسبت به اونجایی که درگیری بودم با اونا داشته باشم. نگاه میکنم ببینم اینا هنوز اونجا هستن یا نه، که این باکسرم پیدا کردم که آدر ندارم برم یه دونه آدر سیستماستی بزنم یکم روحیم خوب شه، چون فشار زیادی رو من بازی سخته. دوباره تا یکم وقت گیر آوردم سریع نگاه به لوتم کردم، یه نگاه به کیفم کردم ببینم چی توش هست چی توش نیست، یه نگاه به نقشه کردم. قبل از هر درگیری بچه باید این کارا رو کنین، همه چیتون رو چک کنین ببینین چی دارین چی ندارین. یه دونه نید اونجا انداختم که داره شاتگان میزنه، که یه دونش بهش خورد و از این ور اومدم برم راشش بدم. دید بچه‌ها این طرف داشت راه میرفت، یه نفر بهم تیر زد، ناگهان پریدم اونجا یه نفر خطمو گرفته، به خاطر همین فهمیدم که حداقل اینا یه اسکوادن، یا حداقل نباشه دو نفرن، برعکس گفتم حداقل اینا دو نفرن. به خاطر همین که دیدم نشونه گیریشم خوبه، تا منو یه لحظه دید تیر زد خورد کنارم دیگه باشون درگیر نشدم، مثل اون اسکواد سه نفره نبود که دیدم نمیتونن یه هلیکوپتر رو بزنن پریدم روی سه تاشون. همیشه سعی کنین دشمنتون رو بسنجین. طرف تا منو یه ثانیه دید یه تیر زد کنارم، اون یکی هم داشت شاتگان میزد، خب معلومه تیمشون تیم حداقل متوسطه دیگه، نمیشه اسم اینا رو گذاشت بدن. اینجا هم چند تا باکس هست، یعنی چی؟ یعنی اینجا قطعا این تو این 100 متر امکان 90% پلیر هست. حواسم جمع بود اینجا ناگهان بچا چیزام باکس شده بود تکون نمیخورد، یه نفرم هی داشت نگاه میکرد، من این طرفو دیدم اون اولا این داشتم با اسکیبورد میومدم دیدم، ولی اومدم اینجا نشونه باکس شده بود همینجوری، اون بلایی که تو خونه سرتون میاد همون بلا کنار اشیام سرتون میاد، مثلا کنار یه درختی باشه این کنار یه سنگی باشه امکان داره اون بلا سرتون بیاد، که اینجا سر من اومد. یه ریلود کنیم، یه نفر داره از اون بالا اسنایپ میکنه صدا تیرش میاد، یه نفر از پشت میزنه. میبینید بچه‌ها بازی چقدر شلوغه، رنگ 100000 اینجوریه. اسکواد داشته باشی بازی خیلی آسون میشه، ولی سولو اسکواد بیه واقعا سخت میشه، این دهن سرویسه. اینجا دمیج شدم از این اسکی برده، ولی خب من یه کله خرم ناگهان بچه‌ها نیدش در بود بزنه، سعی جاخاری دادم نیدش رو داشتم بزنه زونم هولش داد، متاسفانه نیدش رو ول نکرد، همین باعث شد که بکشمش. ببینید بچه ها این اسلحه چه جوری میزنه. یه بازی دیگه هم بچه باش رفته بودم طرف، بعد برمیگشت بهم میگفت چیتری، بریم اون بازی هم بهتون نشون بدم. ناگهان طرف یکیشون اومده با چی میگم با تراکتور میزنه بهم، اون یکی هم از اونور با اسنوبورد اومد رو، مجبور شدم برم این کنجه. این یه بازی دیگه است، همون بازی نیستا، گفتم بهتون نشون بدم که اینا چی ریز دادن. فقط واقعا اسم تو گذاشتی خوردیش، الان بهت میگم، الان به سیس ماست دادم خوردیش میفهمی که خورده. ناموسن چیت نمیزنم، بیا اینم آخر عاقبت اسم بد گذاشتن. دو نفرشون زدم و در رفتم. برگردیم به بازی خودمون آقا جان، از این زمان به اون زمان این یارو کرکتره که پوشیدم پریست آف کیاس شبیه ایناست که تو زمان تایم ترافل میکنن، یعنی چی میگم توی زمان سفر میکنن، شبیه ایناست. از این گیم میبرمتون به اون گیم، یه بوی ببینید بچه ها دو نفر اون پایین بودن، یکی رو سقفه بود، یه نفر هم همین های گراوند اینجا رو گرفته بود. منم خب دوست دارم برم تو درگیری ها، به خاطر همین اومدم اینجا یه های گراوند گرفتم ببینم چند قضیه. کلا وضعیت خرتوخریه، ناگهان اون پایین رو اون خونه یه نفره، روی این های گراوند جلوم یه نفره،
که حداقل کنار هر کدوم از اینا یکی دو سه نفر دیگه هم هست. اون دورم تو اون خونه‌های اون بالا اگه دیدید یه دو تا اسنایپر وایسادن که یکشون یه تیر بهم زد، یه لوت ریز زدم که آدر رو بتونم بردارم و سعی از اینجا درم. آدری بزنیم، یه نفرم داره از جلو میاد. میبینید بچا چقدر پلیر دور برمه؟ اینجا دیگه واقعا جایی موندن نیست، چون اون پشتیا که اسنایپر هم میتونن بیان روم، اون طرفی اون یارو اون وریام میتونن بیان روم، این یارو هم که الان داشت میومد اینم میتونست بیاد روم. این یارو باتر اصلا ولش کردم. چرا؟ چون که وست بچه آخر بازی فوق العاده مهمه. الان فقط دارم دنبال یه جا میگردم که وستمو تعمیر کنم. یعنی وستمو تعمیر نمیکردم بچه این بازی میباختم. الان هم یه ریپوزیشن کردیم، اومدیم اینجا دور بر نگاه میکنیم، اومدم اینو لوت کنم. این من گداتر بود، یعنی پشمام ریخت. یعنی بچه به خدا رفتم لوتش کردم، گفتم پشمام، چون رفتم ببینم آدر نداره، چون آخر آدرم استفاده کردم. چپ رو نگاه میکنیم ببینیم اون طرف هستش یا نه، پس سعی میکنیم دوباره از اینجا ریپوزیشن کنم، چون که اینجا جای خوبی اصلا نیست. اون های گراوندی که بودم جای خیلی خوبی بود، ولی متاسفانه اچ پیم کم شد، این نفر اومد لو گراوند. اون طرف هم که این گانه رو کشیده، این گانه بچه گانه خطرناکیه، یعنی بیفتین زیر دست باش دیگه مردین. اینا میزنیم شاتگان پلر، سری جا خالیش میدیم اول. کلا یه دونه تیم آره یه دونه تیم بهم زد پشمو. سری رفتن لوتش کنم، چرا؟ چون که آدر میخواستم. سری هم در رفتم، چرا؟ چون که صدای ایربون شنیدم، دو نفر رفتن روی آسمون.